خب سلام رفقای عزیز خودم، وقتتون بخیر، خوش اومدید به کانال 2248. من سید حسین مرتضوی هستم. بریم با هم دهمین و آخرین قسمت از واکتوری بازی بتمن دشمن در دومین فصل از بتمن های تلتیل رو داشته باشیم و ببینیم چه اتفاقی میفته. من که به شخص واقعا دید خوبی ندارم، خیلی میشه پایان دلنشین داشت، مثل پایان تقریبا مثل پایان فصل اول. بریم برای شروع کار دیگه. تقریبا همه ضدمون شدن، جان یا هم جوکر که بهمون اعتماد نداره، سلینا هم که از همون متنفره و همین دیگه. بریم ببینیم چی در پیش داریم بچه ها. امیدوارم پارت جذاب و مهیجی باشه حالا که قراره واکتوری بازی تموم بشه و همینجا پیشا پیش از تک تکتون سپاسگزارم که توی واکتوری این بازی با من همراه بودید. حالا کسایی که از اول همراه بودن دمشون گرم، کسایی که از وسط راه با هم پیوستن دمشون گرم، کسایی هم که حتی بعد از الان دارن این واکتوری ها رو تماشا میکنن باز هم چندین و چند بار دمشون گرم. بریم برای شروع کار ببینیم توی آخرین پارت این واکتوری چه اتفاقی قرار بیفته و این بازی دوست داشتنی رو کنار هم تموم کنیم بچه ها. و به روال همیشه کانال رو سابسکرایب کنید، ویدیو رو هم لایک کنید، زنگوله نوتیفیکیشن رو بزنید و کامنت بدید. خب یادتونه که آخر پارت هفته قبلی بروس افتاد، یعنی بتمن و یه میلیگر رفت توی شکمش، شدیداً مجروح شد. الان فکر کنم توی امارات وین باشه و آلفرد میخواد درمونش کنه. خب بریم برایشون. بریم که آخرین پارت رو دوره هم تجربه کنیم. امیدوارم پارت خوبی باشه. ای وای، تو همین پارت قبلی بود که آلفرد ما رو درمان کرد. یادتونه که یعنی خودم البته داره جوک میگه برامون. این چیه آلفرد جان؟ جوک خاطر است چیه؟ Not really. I spill most of it. Oh, heard that one before, have you? Pretty sure from you. It never was quite so relevant before. نمیدونی تو چه موقعیت بدی گرفتار شدم. شاید هم بدونی. Some adjustment. Admonishing you never seems to get us anywhere. خب حالا یعنی واقعا الان میتونه با این زخم وحشتناکی که خورده بازم بلند شه و بره با دشمنا بجنگه؟ امیدواریم که بتونه، ولی واقعا فکر نکنم بتونه. یعنی منطقی نیست اگه بتونه. That leg still needs to heal, as do the 3rd, 8th and 10th ribs. در بداغون شدیم بچه ها. Agent Avesta, she managed to get you into the Batmobile. و بعدش هم حتما بتموبیل خودش. بله این چیزی بود که آخر پارت قبلی گفت بتموبیل میره صورتم خونه. Friends you can count on. And then there are friends who do things like this. He could have killed you. He nearly did. نمیدونم. نه حقیقت اینه که اون فقط نمیتونه خودشو کنترل کنه. John is just he has trouble controlling his خیلی حس بدی دارم که پارت آخره و داره اینجوری تموم میشه. Okay, maybe more واقعا حس سنگینی و افسردگی دارم بچه ها. But he's hurt people, a lot of people, and I'm sorry to say, but it's only gotten worse. Computer, bring up all live news feeds. Filter for the word Joker. Gotham is still picking up the pieces after a man calling himself Joker led an assault on the GCPD. There has been no confirmation whether Amanda Waller, director of the agency, is still alive. Waller هنوز معلوم کجاست؟ Officers chased the madman for hours after the attack, but lost him in the chaos. 11 people were seriously injured. This incident has many wondering, who is the Joker? Where did he come from? And where will his reign of terror end? You advised him to try and rein in his urges. Reports have confirmed 8 casualties. بچه ها میبینید من خیلی حرف نمیزنم، انرژی ندارم به خاطر ناراحتیم از داستان محتوا و اتفاقاتی که افتاده بچه ها. You helped make him, you know. Excuse me. من همیشه سعی کردم درست انتخاب کنم، درست تصمیم بگیرم. From the start, John has hung on your every word. Bend over backwards to please you. Your influence is everywhere in him, even the part of you that is darkest. منظورت چیه؟ And now he is that. شاید هنوز بتونم نجاتش بدم. نباید ناامید بشم. نباید کم بیارم بچه‌ها، نباید ناامید بشم.
You're not. What, Al? من چی؟ چی میخواستی بگی؟ بگو. نه بگو، من میخوام بشنوم چی میخواستی بگی. انتقاد سازنده خوبه ولی اگه حرف تند و تیزی هم داری من باید بشنوم. I said all that to you, the shape you're in. I've had too much time to think while you've been recovering. خوبه که کنارم با همه مشکلات و سختی‌ها. خیلی عالیه بچه‌ها که آلفرد هنوز کنارمه. چی؟ Sorry, my what? همکارم کیه؟ That was your cue, dear. Did you not? I'm not ready. تیفانی؟ Yes. Is my partner. I was hesitant at first, but I just couldn't talk her out of it, Bruce. She has your drive, your passion, just like when you became Batman. That's a difficult thing to say no to. از یه جهات زیادی تیفانی شبیه به منه. All right. حتی عین خود بروس که پدر مادرش از دست داد، اونم پدرش از دست داده. خب بچه بالاخره توی این همه ناامیدی و افسردگی و ناراحتی یه خبر خوب و یه دوست خوبم خواهیم داشت. امیدوارم که واقعا کمکی که میخواییم رو بهمون بکن. تیفانی کجایی؟ چرا پس نمیاد بچه؟ خب حالا باید چی کار کنیم؟ You have to put a stop to him, Bruce. I know you will, but whatever feelings you may have had for John, don't let him use them against you. بچه دیگه داره بازی به اشکال مختلف برای ما شفاف سازی و اتمام حجت میکنه که دیگه جان تبدیل به شخصیت خیلی بد شده. Cloud your judgment. I don't need you to tell me things I already know. It's not my first time doing this. Perhaps, but this time is different, Bruce, and you're a fool if you don't see that. نگاه کنید چقدر تغییر کرد با گذر زمان بچه‌ها. While you were out, I kept abreast of the authorities' search for Joker and his associates. خب حالا میخوایم چیکار کنیم؟ الان نمیدونه اصلا جوکر کجاست. تماس هم نمیتونه باش بگیره. جوکر که اول پارت قبلی باش تماس گرفته بود. خب بذار ببینم. مترو اسکدک خونه سرگرمی. یه حسی بهم میگه که تیمارستان آرکامه. بذار ببینم. Maybe he's hiding there. I thought of that. I'm afraid our own drone network has come up empty in a search of the asylum grounds and its catacombs. The agency searched the subway layer the pact had been using. They found nothing and raised what was left to the ground. اونجایی که دو سه پارت قبلی با آوستا رفتیم سراغش اونجا بود. یادتون هست اونجایی که چجوری بگم براتون پارت چندم بود؟ اول اپیزود 4 فکر کنم پارت 7 میشد. گفت میخوام از اینجا برم فقط خاطرات بد برام داره. همونجایی که از دست هارلی ناراحت بود. امیدوارم فهمیده باشید کجا رو میگم. Waller set up a stakeout at the funhouse after her agents' bodies were found. She has people there around the clock. و اینجا As for the GCPD, they've investigated John's other favorite haunt, the stacked deck. Interviews there yielded nothing useful, other than the fact John and a few of his regulars he's recruited to his cause haven't frequented the establishment in over a week or so. Willie Deaver on the left, and that's Frank Dumfrey. اینا همونایی نیستن که اول پارت قبلی همراهای جان بودن، همونایی که افراد ایجنسی میخواستن بکشنشون و گفتن که محل جانو با ما بگید. وای عجب چیزی شدی تو دختر. اصلا ای بابا چرا زبونم من اینقدر میگیره. اصلا سایبرپانک کی شده قیافش؟ Oh my god. Bruce, are you okay? Don't worry. آره ظاهرم که معلومه چقدر خوبم. Yes, you get used to him lying like this, unfortunately. Is this what happens to you all the time? نباید نگرانم باشی. Don't worry about me. دیگه بهش عادت دارم. I've lived through worse than this. And this time he's telling the truth.
حالا تو چی برامون داری تیفانی؟ It's a long shot, but the water tower, where Joker set his ambush for the agency. It's still an active crime scene. With a little bit of luck, there may be something there I can use to track him. I'm coming with you. واو اینا نگاه کن چی ساخته خیلی با استعداد باهوشه بچه‌ها. All with sync capability directly to your cowl. It scans and catalogs evidence in a nanosecond. Maybe even faster than the back computer. ایول داری دختر. Non-lethal, of course. باشه با من بیا ولی خیلی باید دقت کنی. اگه تو هم بمیری مثل پدرت میکشمت. توجه شدی چی میگم؟ اگر که بمیری نمیذارم زنده بمونی دختر. You'll need these. این چیه؟ For the pain. ای وای واقعا فکر نمی‌کردم بتمن بزرگ هیچ وقت همچین چیزایی نیاز پیدا کنه که بخواد با خودش ببره. حالا اگه در حالت عادی چند تاشو می‌خورد شاید ولی You're forgetting something. خوبه. قیافه‌شو می‌پوشونه. خیلی خوب. آی بچه‌ها واقعا دلم گرفته که پارت آخر، چون این پارت هم خیلی به من حال داد این بازی در کنار شما دوستان عزیز. واقعا دلم نمیخواد تموم شه بچه‌ها. اینجا رو که یادتونه بچه‌ها همون جایی بود که اول پارت قبلی با بین جنگیدیم و جوکر عزیز جان عزیزم که دیگه الان عزیز نیست برامون بهم کلی کمک کرد. How do we do this? تو ببین من چیکار میکنم بعد از من یاد بگیر. به سرعت پیشرفت میکنی. You'll get the hang of it. How do I sound? Ooh! Oh God, that's not how it's supposed to sound. That needs some work. نه صداش خیلی باحال بود خودش. آخه همون صدا رو بزن نمیشه؟ تیفانی جان جون امواتت که لوشس جان باشه نمیشه؟ آقا دلم میس خب صداشو ای باش. یه بچه زندگی همه رو ناکام میذاره بالاخره. And this is? She's with me, detective. We might not be able to give you a lot of time. With Waller kidnapped and me getting canned, no one's sure whose jurisdiction this crime scene falls under. The agencies or the GCPD's. حتما کار جوکر دیگه معلوم. Let's go ahead and say it's yours. اینا بچه پلیسای معمولی ان افراد ایجنسی نیستن دیگه. Glad you're here, Jim. I'd heard that. Technically, I'm not here. Not in an official capacity anyway. اخراج شده بچه‌ها این همینجوری. آره. Let me know if you need any pointers. اینجا در واقع هیچ پست و مقامی نداره، فقط بقیه پلیسا چون دوست داشتن اجازه دادن بیاد. همین باید باشه. There could be clues here that tell us where that is and where he may have taken Waller. خدا کنه فقط هر اتفاقی میافته این والره آخر سر به سزای اعمالش برسه دلمون خنک بشه بچه‌ها. یادتون هست من چقدر توی بازی تلاش کردم باش راویان باش همکاری کنم؟ When did that happen? It's new. زودتر بریم سرنخو پیدا کنیم که او چقدر سرنخ زیاده بچه‌ها. خب اینجایی که یه باره قشنگ پارچه فروشیه به جای اینکه سرنخ باشه. اینقدر که نخ زیاده. خب جای سوختگی چیه؟ Electrical burns. From the agency guns? They were firing wildly. It's a subpart designed for a firearm. Too prone to misfire. Electrical discharge heats the barrel too quickly, causing erratic fire patterns. خب پس اون قدم اسلحه قابل اعتمادی نیست. I've designed a few myself, actually. خب بچه‌ها واقعا بازی هیچ کجا سرگرم کنندگی و جذابیت و درگیر کنندگی قصه‌شو از دست نمیده.
این شبیه همون همون چاقویی که جان داشت، همونی که توی اول پارت قبلی زدش به بین، هی از پشت میزد توی شونه بین. خب حالا الان پیدا میکنم راهشو بچه. یه دقیقه تحمل کنید. رد سم و حالا بعد اسکن میکنم. ولی جوک رنگ شکسته شده، عملا همون کپیه برابر اصل بطرنگای بتمنه دیگه. Is that a boot print? It's tungsten steel though. Hard to break that just by stepping on it. Bane's a big boy. Remarkable craftsmanship and silver filigree. He's become quite the showman these days. John Doe doesn't seem چجوری اون اینا رو ساخته؟ اون که امکانات و منابع و وقت و زمانی که بتمن برای ساختن تجهیزات و وسایلش داشته و گذاشته رو نداشته. خب دیگه فکر کنم نه، میخواستم بگم که فقط میتونم رد سما رو اسکن کنم، چیز دیگه نمونده ولی مونده. I recognize it. It's been customized since then. My drone can analyze it. Just point and I'll shoot. ببینم نکنه این همون ماشینیه که توی اپیزود دوم پارت فکر میکنم پارت سوم واک تو رو همون جایی که با هارلی بودیم این ماشین رو دزدید همونه، یا من اشتباه میکنم؟ Custom plates. Probably didn't get this done at the DMV. Lil Puddin? Must be his way of remembering his time with Harley. آره دقیقاً همونه، همون ماشینی که توشون اوقات شیرین رو در کنار هارلی و جان گذاردیم. خیلی مودکش به من حال داد بچه‌ها، خیلی معرکه بود. Funny. Doesn't look like a rush job. Because it's not. The drone sees a body shop quality strip below the top layer. چیزی شده بتمن؟ نه همین رنگو داره اسکن میکنه ببینه چی میتونه پیدا کنه. I'll run a check on manufacturers in the area, see who's recently been dinged for safety regulations. This much data, we're gonna need something to narrow it down. Like a name. Kids are natural at this. گوردون جان تو که میدونی من چقدر توانمندم و وقتی من اینقدر توانمندم با افراد غیر حرفه‌ای ضعیفم کار نمیکنم. It's a mess. Well, you think a guy like him would have stolen a car before? He's unconventional. That's one way to put it. Someone was thirsty. What do you think? این دقیقاً همون ماشینه دیگه، اصلا مولا درزش نمیره. We already know who it belongs to. I miss this, you know. You and me raking over a crime scene. I messed it up, didn't I? Now, in the early days when we were chasing you, not realizing you were one of the good guys, you and I came to an agreement. We worked together to make Gotham safer. ولی خوبه که واقعا تو وظیفه شناسی و مثل والر نیستی. بچه‌ها منم توی طول واکتور رو حد اکثر تلاشم میکردم که پشت گوردون بمونم. I said and did some things I'm not proud of. And I regret it. You were just doing what you thought was right, Jim. There's nothing to apologize for. You're a good man for saying that. قابلت نداشت رفیق. همیشه رفیق وفادار و خوشقلب هم میمونی. خب تموم نشده هنوز؟ نه فکر کنم هنوز تموم نشده بررسی. Got something interesting. یا نشد؟ It's a faint signal. یعنی آخرش سما رو نه میتونم بررسی کنم. میخواستم بگم که نمیتونم بررسیش کنم ولی ظاهرا که باید بکنم. خب یکی دوتا چیز دیگه هم اینجا بود. اینه که اینجاست چیه؟ بازم این که از همون وسایلی که به نظر من جوکر نباید بتونه به این راحتی بسازه بدون پول و وقت و امکاناتی که بروس داشت. A custom tungsten steel Joker ring, but smoke pellets you can make in your kitchen? His gear. It's made by different people. یعنی کیا وسایلشو ساختن؟
شاید اگه اونا رو بتونیم پیدا کنیم کمک کنن که به جوکر هم برسیم. The controller to the shot collars that Waller's using on the Pact. Damaged. Can you isolate the signal from this device? Sure, but why? I've seen what these collars can do. Might come in handy. یعنی چی؟ یعنی تو هم میخوای اون افرادی که والر اسیر کرده بود و به خدمت خودت بگیری بتمن جان؟ خب بذار من اول سما رو اسکن کنم، اینقدر بازی داره بهم پیشنهاد میده. Drone. Bane's venom. His suit was punctured. It's everywhere. Is it useful? No. Not in finding Joker. I'll add it to ignore on the drone search filters. خب پس دیگه سمای دیگرم که قطعا نمیتونم اسکن کنم دیگه. نه ظاهرا که نه. حالا اسپلا بریم بالا. برو زود باش مخاطبای 2248 و خود من میخوایم ببینیم ته این بازیه دوست داشتن چی میشه. ولی کاش به این زودی تموم نمیشد. بچه‌ها به من خیلی داره حال میده. حالا همچی میگم به این زودی انگار 3 تا پارت 10 تا پارت شده که داریم میگیریم. Welcome, agency pigs. Here I thought that was our nickname. Not sure Riddler would like the new decor. This Joker guy going nuts. I heard it started with Riddler's murder, but he's blaming Waller for it. Wouldn't actually surprise me. Riddler's murder? Really? But maybe it was always just a matter of time before he snapped. Festive, but not a lead. و این آخرین جوکر رنگ. A maker's mark. WD. Willie Deaver, Joker's associate. What do you have on him? Machinist by trade. این یارو همونی نیست که توی پارت سوم توی همون کافه قبل از اینکه با هارلی دیدار کنی باش دوام شد. فکر کنم همون باشه. Chemical plants. Huh. Let me cross-reference Willie Deaver's former employers with the paint used on Joker's car. بعد یه سوال فنی برای چی باید روی وسایلی که برای جوکر میسازه اسم خودش رو هک کنه که راحت بتونن پیداش کنن که خیلی بی‌فکری بزرگیه. Because of the paint. The plant's been abandoned ever since. Perfect hiding spot. همونه احتمالاً هم بله. چی؟ تو از کجا اومدی یه دفعه؟ یه دفعه از کجا اومده بچه ها؟ You escaped. You got it all wrong, Batty boy. I'm here on agency business. For the love of God. That's right. I'm one of the good guys now. بالا خونه رو اساسی اجاره دادم بچه ها. In the name of the law. استخدامش کردن بهش کارت شناسایی سازمانم دادن. Make time, Kappa. You all take orders from me now. You're going back to jail, Harley. I don't care what deal you made with Waller. Let me show you how things work around here now, Batsy. This is Agent Quinn, suppressing fire. وای نگو که وای این هارلی همونی بود که آخر پارت قبلی والر رئیستونو میخواست، یعنی نمیخواست بکشه ولی میخواست پلو منفجر کنه. They'll do anything for me. So all you gotta do is tell me where John took her so I can get back to my job. After all, Johnny Boy and I are due for a nice long talk. اون دیگه به اهمیتی نمیده ها، دیگه براش مردی، اینو به من ثابت کرد. He's over you. He's over me. دیگه اسباب بازی تو نیست. یادتون هست که یه جایی توی بازی گفت اون اسباب بازی مورد علاقه منه. Oh well, I'll try something you can understand. Hey, you cops can't just shoot people like that. I'm off duty. Hello? What's the girl gonna do to get some firepower? برو که رفتیم دیگه هارپو برای همیشه از پا در میاریم الان. بیا که حالت جا بیاد. ای بنده من.
could hack those collars in my sleep. ولی گروه خوبی شدیم با تیفانیا. گوردون هم دوباره به همون اعتماد کرد، خیلی عالی شد. خب پس اون قضیه هم که فکر میکردم بی دوست و بدبخت و تنها نیستم بچه ها. نوش جونت دختر خلوچل روانی. You son of a... Montoya! Got it, sir. یعنی چی؟ اون همه الان میخواست شما رو بکشه، چرا اینجور بیشتر تکون میدی انگار که باهات دوسته؟ What the hell do you think you're doing? یعنی Sending چی؟ you off to Blackgate, where you belong. Oh, please! The agency isn't gonna let me sit in a cell. I'm an asset. I'm gonna get what I want, and there's not a damn اونا thing you حتی can do یک about it. ذرم به تو اهمیت نمیدن، تو فقط اسباب‌بازی و وسیله استفاده شونی. Not you, not the GCPD. You think you're in control? You'll live the rest of your life under the agency's thumb. No, that ain't how this works. یه اسباب‌بازی و یه ابزار برای اونا هستی تا وقتی که به دردشون بخوری ازت استفاده میکنن، وگرنه یک ریالم برات ارزش قائل نیستم. Go find Joker before he carves up Waller. I'll clean up this mess. کاش والر لعنتی به سزای کالاش به سزای کارهاش برسه بچه ها. Batman. Good hunting. ممنونم جوکر که نه، ممنونم گوردون عزیز. امیدوارم که خودم هم امیدوارم اتفاقای خوبی افته. خب بچه ها دیگه داریم میرسیم به نظرم با آخرین بخش و آخرین مبارزه، آخرین دقایق بازی. وای بچه ها، من از همه الان استرس و ناراحتی و اندوه تمام وجودم پر کرده بعد از اون همه تلاش و کوششی که کردم که جان با من خوب باشه بهش اینجوری شده. داره والر رو شکنجه میده. آره فکر کنم همینطوره. مسکن میخوره، همون چیزی که فکر نمی کردم با خودش هم کنه. فکر کنم یه بخش خیلی خفن و معرکه رو داشته باشیم بچه ها و من سعی کنم خیلی پرحرفی نکنم. Batman, got a visual on Joker and Waller. Doesn't look like he's hurt her. Not yet. I'm in the rafters, out of sight. Say the word if you need help. Thanks. کاش یه آپشنی باشه که بتونیم با حرف زدن جان رو قانع کنی. She doesn't deserve this. اونام کنارشن بچه ها، اون افرادش که درسته. So the camera can pick it up. Took you long enough. Batman! Thank God! I mean, I assumed you'd be okay. You're Batman, for Pete's sake. But still, are you okay, buddy? هنوزم منو به عنوان دوستش میبینه. Worried about you. I'm fine. Of course you are. No way would a couple pesky bombs take you out. Things got crazy on that roof, huh? منو دوستش میده. واقعا میگم در عین سادگیش باهوشه و در عین باهوش بودنش ساده است. I'm this close to getting Waller to admit to every terrible thing she's ever done. And when that's over, I'll deliver her punishment. It'll, of course, have to reflect the enormity of her crimes. The only enormity I'm seeing is your jail زندان. اینجوری نمیتونی کاری باش بکنی. این کار قهرمانان نیست جان. Waller needs to go to trial. Maybe spend the rest of her life in a cell, but not whatever this is. Do you know how long that would take? این کاریه که درسته جان. I don't know why you're not more into this. Think of everything she's put you through. Everyone is disposable to her. Even her own agents. I know I've made mistakes. You try to do the right thing, but there's always a cost. Just ask your pal Batman there. He'll say the same thing. یعنی چه منظورش چیه؟ I do what I do for a reason. I'm not ashamed. نه تو فقط به خودش اهمیت بده. اینو به من ثابت کرده بچه‌ها. You didn't want that virus to keep people safe.
You wanted to use it to advance your career. My career is how I keep people safe. I fight. You're totally right. She sucks! Let's keep the show rolling. We've heard your excuses. You didn't mean for people to get hurt. Collateral damage, yada yada yada. But there's one crime that can't be excused. You killed the Riddler! And then you tried to pin it on me! Didn't kill him. Like I said. It was you! یه استیون میگه که هیچ کدوم اینا ریدلر رو نکشتم. I will not. اسم میکنم همینطوره. نکنه دروغ میگه، نکنه واقعا اینقدر به خودش باور داره که با این اعتماد به نفس داره دروغ میگه واقعا ریدلر رو کشته. واقعا هم میدونید برام سوال بتمن واقعا هیچ وقت اصلا اهمیتی نداره که کی ریدلر رو کشته. هی وای نه نه جان یه ذره فکر کن. Damn it, Batman! Stay out of my way! You need a distraction. I get my confession. The way Boss talked about you, I thought you'd be bigger. تو خودت هنوز نمیدونی بتمن معروف شهر کیه؟ بگیر که اومد! ای بنده من جان نکن این کار، ما با هم دوست بودیم. خب پس یه دقیقه بشین با هم حرف بزنیم. But I'm getting proof of her guilt just for you. This isn't about justice. You have a grudge against her. That's the only reason you're doing any of this. A grudge? Batman? She tried to kill me. این همون کینه است که پس چیه؟ I told you why I'm doing this, but you weren't listening. You're never listening. Saying what you think will control me, just like Waller. She justifies her crimes, says they're for the greater good. Just like you. You both use that word. Justice as an excuse, so you can do whatever you want. I thought you and I were two threads in the same stitch, but it's not. من مثل والر نیستم، خودت هم اینو میدونی. Nothing like Waller. You're either lying or stupid. نه اینطور نیست، هیچ کدومش نیست. Trying to do things your way was a mistake. Waller killed Riddler. She deserved death! It wasn't Waller! Tiffany? I can't let someone else pay for my crimes. Waller didn't kill Riddler. I did. I know it was wrong. Now. آخه چجوری؟ God, are you kidding me? These are the people you want to protect. یه جوری فهمیده بود که ریدلر عامل مرگ پدرش بوده و اون اومده ریدلر رو کشته. وای خیلی غیر منتظره بود. Tiffany's lying. نه من منظورم این نبود. من منظورم این نبود. دیالوگو اشتباه انتخاب کردم. And these. There's your proof. You want to sacrifice yourself for Waller? Then go ahead. Just hold on. وای بچه‌ها چه مصیبتی. The system. Violence isn't the answer. People just pick and choose what they believe. برو بالا برو بالا برو بالا. You're no different. من تو رو نجات دادم، تو دوست منی. تمومش کن، بهت التماس میکنم تمومش کن. اون کی بود؟ مامورای سازمان؟ After everything we've been through together.
together. This is how it is. I'll get you help. من همش میخوام به تو کمک کنم. من دوستتم. Go back to the beginning, to Arkham, when it all started. I've come so far since then, Batman, because of you. I believed in you, Batman. Like I never believed in anything. And it was all a lie! دیگه جانی در کار نیست. فقط جوکر شرور و خطرناک. که خودش هم از جهاتی همطور که توی پارت قبلی گفتم در شبیه به والر میشه. ای وای همش از همین میترسیدم بچه ها. وای من نمیخوام این کارو بکنم. نمیخوام این کارو از ته قلبم میگم نمیخوام این کارو بکنم. That's enough. چقدر عذاب و آزاردهنده است بچه ها. تمومش کن. خواهش میکنم تمومش کن. هنوز خوبی توی وجود تو هست. چون من احساس میکنم خودم هم دارم اینجا درد میکشم واقعا. I was such an idiot. I was so busy looking at you. وای عکسامونو ببین بچه. To be like you. Be loved by you. I lost myself. چه گندی زدیم بچه ها توی این بازی از خیلی جهات. بس کن خواهش میکنم بس کن خواهش میکنم بس کن. واقعا اصلا توان حرف زدنم ندارم. یه تبدیل به جوکر همیشگی شد دیگه. برای همیشه دشمنای همیشگی و ابدی هم شدیم. و هنوزم در اوج تنفر از هم یا علاقه کوچیکی بینمون هست. I guess that's it. I really wanted to be a hero, you know? But I just can't. I know you used me. I know. I should hate you for that. هنوزم در این تنفر از منو دوست داره بچه ها. I don't. Because I had such
a good time with you, Bruce. Did you ever think of me as your friend? Like a true friend? Someone you actually care about? Of course you were my friend. You are one messed up guy. من یه جورایی فکر میکنم شاید اگه اصلا نیومده بودم سر این بازی بهتر بود. حالا همه لذت‌ها و خاطرات شیرینش به جای خود، ولی این تاثیر روانی وحشتناک و درب و داغون کننده‌ای که سر جان روی من گذاشته فکر نکنم هیچ وقت بتونم فراموش کنم یا آزاری که بهم میرسونه رو از ذهنم ببرم یا حداقل تاثیرش رو کم بیان کنم. پس والر فلان فلان شده چی شد آخر سر؟ هیچ چیش نشد. I think the circumstances allow. Gordon was telling me how you found me. Sounds like top-drawer detective work. It was a team effort. Batman led the charge. It's not easy to say this, but it looks like you saved my life. ولی فکر نکنم لیاقتشو داشته باشی. اساسی بهم بدهکاری والر. And I will collect. Jim, would you mind giving us a minute? Batman and I have some unfinished business. I'll go check on Joker's transfer. Make sure they don't take any chances. Just try not to rip each other's heads off, okay? We can all play nice now the bad guys in cuffs. که از قبل میدونستن. اکنون جوکر بعد هویتمونو لو بده هویت. It comes off. She goes free. Fair. نه ولی کتومن دیگه هیچ وقت بعد از اون گندی که زدم آخر پارت ششم نمیتونه کاملا به من اعتماد کنه. Our stalemate from the roof still stands. I'm pulling out of Gotham effective immediately. Then why are we still talking? Tiffany Fox. Riddler's death may have caused a lot of problems, but I won't make her pay for it. I'll leave that to the man who can't stand killing. I know you think I'm the devil, but I want you to understand. واقعا نمیتونم باور کنم که تیفانی ریدلر رو کشته، ولی انگیزش هم داشت که بالاخره ریدلر باعث مرگ پدرش شد. Never really regained a solid footing. لحظه ترجیح میدم چیزی بهش نمیگم. ترجیح میدم که هیچی بهش نگم. I just came here to round up the pact. Quick and easy. And if Riddler led you to Sanctus, that would have been a bonus. Listen. Everything I did for the greater good. To protect Gotham, to uphold the law, to make the world a safer place. یعنی مثلا استفاده از آدم بدا مثل اون کاری که پارت قبلی میخواست بکنه که گفت افراد خوب نباید در جنگ برن درست بود. به نظر من که زیاده روی کردن بهتره. Whatever your reasons, you went too far. You escalated things on the bridge. You got آره راست میگه بچه‌ها، روی پل میتونست اون اتفاقا نیفته اگه درست رفتار میکرد، درست فکر میکرد. You sided with that maniac. What was I supposed to do? Give you a medal? You act so high اون روانی نبود. تو این طور فکر کردی و آخر باز شد که اونطوری بشه. I deal with criminals who threaten my city. You're so far up your own ass, you can't see the truth. لعنت به You're as تو. nuts as any of them. کاش میذاشتی جانینو میکشت. She started listing off your pals. All those friends of yours who went cuckoo. You didn't برو even و دیگه بر نگرد وگرنه با من طرفی. Get out of Gotham while you still can. No! Everything okay? We're done here. Signal the withdrawal.
بهترین تصمیمته که بری و دیگه هیچ وقت برنگردی. لعنتی جا خالی عوضی. ای وای بچه های، وای بچه های. I'm not gonna miss her, that's for sure. جان چی شد اصلا آخر سر؟ من چرا اونو یادم رفت؟ Once again, Gotham's safe because of you. Yeah, I'm not gonna lie, it felt pretty good getting my hands dirty. Just like old times, huh? Truth is, after I got ousted, I didn't know my place anymore. نه ولی تو همیشه خوبی. واقعا بچه همیشه خوبه. Trying to stay useful. We have to work together, Jim. Solve cases. Lock up the scum who terrorize our streets. واقعا جیمو، واقعا گوردون و آلفرد و لوشس مرحوم کسایی بودن که هیچ وقت امکان نداشت باید بشن. همیشه اصیل و با شخصیت خوب و مردمی و درجه کنارمون می بودن. See you around, Batman. Don't be a stranger. حتی اگه من توی حرف زدم سوتی دادم، اشتباهی کردم، چیزی رو جا به جا گفتم، توپق چیز زدم، ببخشید دیگه. سخته، واقعا سخته اینه بازی کردن، اینقدر آدم حرف بزنه و نظر بده و ممکنم از کلا اشتباه، چون خودم هم صدای بازی مرتب تو گوشمه، احتمالاً که نفهمم دقیقاً چی دارم میگم. پس خب اومدیم بچه‌ها دوباره همون جای کذایی که اولین بار با سلینای عزیز دیدار کردیم اول بازی قبلی. حالا میخواد با تیفانی چی کار کنه؟ آخه چرا زودتر این کارا نکردی که بفهمی کار کیه؟ ای وای. تیفانی هم خیلی باهوش بوده بچه‌ها که به یه نحوی تونسته بفهمه که مرگ پدرش کار ریدلر بوده و بعدم تونسته پیدا کنه ریدلر رو. یادتون هست که بتمن به چه سختی ریدلر رو پیدا کرد؟ رفتیم پیش اون یارو موری توی پارت دوم و ازش حرف کشیدیم، آخرش هم اون چیزی که می‌خواست بهش بدیم و بهش ندادیم. یادتونه که Tiffany, we need to talk. Yeah, I figured. کاش بهم میگفتی. من بهش اعتماد کردم، بهش گفتم من بتمنم. کاش اونم به من گفته بود که چیکار کرده. Joker was going to cut Waller ear to ear. I had to create a distraction. It was certainly distracting. My confession. It took you by surprise, didn't it? خیلی غافل گیرم کرد. You know I don't condone killing. Not even scum like Riddler. I've been dreading this moment. Especially since I learned who you are under that mask. I was afraid of what might happen if you found out. I guess I was hoping you never would. ولی واقعا آرزوم نه، کاش بهم گفته بودی. Why didn't you talk to me sooner? I wanted to work with you, to be part of your mission. But you kept this from me. A murder. I know. I'm sorry. I knew this would ruin everything. You were right. Riddler tore my family apart, Bruce. My mother hasn't left the house since the funeral. And Luke? He just lashes out. My father's death broke them. It broke all of us. I won't ask for forgiveness. But I hope you can understand why I had to do it. I just felt so powerless. Like my life was crumbling around me. I had to do something to take back control. Please tell me you get that. Revenge is an impulse. One to be checked. ولی اگر فرصتشو داشتم باید جلوشو میگرفتم. But I do understand it. نمیدونم بچه‌ها، من خودم الان چند دقیقه پیش هی داشتم و گفتم کاش جوکر والر رو کشته بود. واقعا نمیدونم چقدر خوبه که واقعا آدم تو موقعیت ها نیست بچه‌ها. قدر زندگیتون رو بدون. Thank you. That means a lot. I couldn't bear it if you despised me. So, where do we go from here? I suppose this puts me on your most wanted list. Rather than us working together? نه باید باهاش کار کنم، نباید بذارم اینم تبدیل بشه مثل جان. If you want to fill your father's shoes, you need to learn right from wrong. You need someone to teach you. یکی مثل بتمن افسانه‌ای. You're giving me a second chance? Think of it more as a sentence. You'll have to work hard for your redemption.
واقعا عالی. اوه واقعا عالی عمل کردم بچه. I promise I won't let you down. نه تصمیم نسبتا خوبی گرفتم بچه ها. ماشاءالله. بریم که به عنوان خفاش توانمند گاتام به پرنده خانم گاتام درس بدیم. بالاخره آشوب و درگیری و همه چی، ولی چقدر تلخ و ناراحت کننده بود با جان. گفتم که تاثیرش واقعا روی ذهن خود منم میمونه. اینم لابد میخواد بره همون تعطیلاتی که گفته بود، یادتونه که یا من اشتباه میکنم. But I'm not a coward. At least I don't want to be. Not anymore. Then again, this won't be the first time I've found my courage in a single malt. Courage for what? Saying goodbye. چرا؟ آخه برای دیگه ما کم مصیبت دیدیم. It's time I went in search of better pastures. بگو که فقط تعطیلاته. Rest, Alfred. Why don't you take a long vacation? Like we talked about. Someplace in the sun, on the other side of the world from Gotham. I rather think this vacation will be permanent. But why? ازم ناامید شده بچه ها. بله جنگمون خیلی سنگین تر و بدتر از اون چیزی شد که انتظارشو داشته. At least not for me. Come on, Alfred. You know I can't do what I do, what we do, without your help. Well, maybe you don't have to do it at all. یعنی چی آخه من بعد از مردم محافظت کنم؟ Catch the criminals, lock them up. But nothing is clear anymore. At least not to me. خب نباید راحت طلب باشیم. با راحت طلبی آدم به هیچ جا نمیرسه. Talk to me, Alfred. ای داد بیداد بچه ها. We used John Doe, exploited his friendship to get you into the pact. We took advantage of someone you met in an asylum, for God's sake. Someone clearly challenged with a proven tendency to violence. کار اشتباهی بود ولی واقعا انتخاب بد و بدتر بود بچه ها، دیگه چاره‌ای نبود. Precisely my point. Our best judgment is no longer good enough. خب اگه این کارو نمی‌کردیم کلی آدم بیشتر کشته می‌شدن به دست اون جونورا. Put him away, inspired him to become something far more dangerous than he ever was. What's your point? Sometimes it's as if Batman creates the evil he means to destroy. اینم درست میگه. ولی مقصرش فقط من نیستم، اون بالر احمق باعثش شد. اگر این کارا رو نکرده بود مقصر اصلیش اونه نه بتمن. I'm not blind to the damage I cause, nor am I to the chaos that swirls in Gotham. But I have to believe the good outweighs the bad. I thought you did too. Not anymore. Anyone who comes into contact with us suffers. Lucius is gone. Tiffany has blood on her hands. I foolishly thought bringing her in might make things better. As if her enthusiasm might remind us how things were in the beginning. We put her in danger on her first day, dodging machine guns at a crime scene. The lives we touch are touched by pain. Friends, colleagues, innocents. No one is spared. خب این بهای جنگه ولی در عوض پیروزی و موفقیت و محافظت از افراد بیگناه به دست میاریم. But it doesn't mean you give up the fight. I've served in my share of wars, Bruce. More even than you. There are some fights you cannot win. ولی نباید تسلیم بشی، حال باید تا آخر سر بجنگی و اگه نتونستی ببری مثل قهرمان کشته بشی و They stopped the minute I made the decision ولی to تسلیم go. نشی. I thought it was the kidnapping with Lady Arkham that caused them. Some kind of residual trauma. But I had it wrong. This sense of powerlessness I've been feeling, it came from something I saw in you. The tremors, the fainting spells, all of it. واقعا من اینقدر Do you بدم really think I'm that bad? No, I'm sorry, Bruce. That's not what I meant at all. نرو خواهش Let me میکنم. explain. ما اینقدر زخم Your خوردیم father که was دیگه یه driven by انگشتم an نمیتونیم obsession, تحمل by a کنیم need که to بهمون بخوره.
He rushed headlong into the darkness, thinking himself invincible, oblivious to the cost. Just like you. Not like me. I chased that darkness away. And yet, history is repeating itself. I'm more certain of that with every خودش بود و مسیرش اشتباه انتخاب کرد ولی من اینطوری نیستم. Okay, maybe I am more like my father than I want to admit, but our paths are different. Can't you see? The paths may diverge, but they end in the same place. نه نباید اینطور بشه. بی‌دقتی کردیم. مقصر اصلی این دفعه والر بود. نمیذاریم دیگه اینطور بشه. دیگه حواسمون رو جمع کنیم. دیگه از اشتباهمون عبرت میگیریم. I won't bury you too. I stood by and did nothing while Thomas destroyed himself, along with everything he loved. I enabled him, like I'd been enabling you. Realizing this, I've never felt so helpless. I wanted things to be different for you, my boy. You deserved a better life than the one I gave you. ما خودمون این مسیر رو انتخاب کردیم. I'm sorry. Alfred, I'm nothing without you. You're my father. The best father anyone could have hoped for. A good father wants his children to be happy and safe. Seeing how far you are from either, it's why I have to go. Well, I don't want to miss my flight. There's always traffic around the airport. ای وای بچه‌ها درم و داغونی شدیم که فکر نکنم تا حداقل 2-3 هفته از ذهنم بره. You don't have to do it, Bruce. There are other ways of doing good in the world. مثلا چی؟ You pour everything into your bloody crusade, and I know you too well to hope you'll ever change. ای داد بیداد چی شد؟ ها منظورش اینه که بتمن بودن کنار بذارم یا آلفردو کنار بذارم؟ نه من گفتم بچه قضاوت آلفرد اشتباهه. امیدوارم که بتونیم در ادامه بهش برسیم یه زمانی، ولی بتمن کنار نمیذاریم. آلفرد داره اشتباه میکنه. آلفرد باید بره و یه روز به اشتباهش پی میبره. You're right, Al. It's who I am. I will always be Batman. And that will never change. I know. Rubbish goes out on Tuesday, and there's lasagna in the freezer. I'm sure you'll manage. بذار من اینو بردارم از روی سرم. خب بریم که ببینیم تصمیمایی که گرفتیم چطور. بچه خیلی پایان دردآور و ناراحت. میدونید الان یاد چی افتادم؟ یه جورایی سگانه کریستوفر نولان از بتمن که همتون دیدید حتما یه جورایی شبیه اونا بودن. یعنی بازی اول خیلی خوب و خوش و قشنگ تموم شد، بازی دوم مثل دقیقاً الهاده شمالی تاریکی پر از یأس و ناامیدی و بدبختی تموم شدن که همه از هم ناامید شدن و از هم متنفر شدن، دوستی‌ها به هم ریخته. حالا باید واقعاً منتظر باشیم بالاخره آیا خواهیم دید فصل سوم که این اوضاع درست بشه دقیقاً مثل فیلم سوم شمالی تاریکی برگام زد. ولی در این واقعا منشأ بود و واقعا یه همچین آثاریه که فکر و ذهن آدم رو به کار میندازه. کسایی که میگن آدم میگن بازی ها به هیچ درد نمیخوره و
با اختلاف کردن اینطوری نیست. اینا آدم تجربه میده، درس زندگی میده. اون جایی که داشتم راجع به تیفانی حرف می‌زدم یادتونه چی گفتم خوبه که واقعا با همچین موقعیت‌ها و همچین مشکلاتی مواجه نیستیم توی زندگی و باید از اینا عبرت بگیریم و خودمون از نظر ذهنی و فکری پخته‌تر کنیم. بچه‌ها یادتون هست که یه جایی گفتم که بروس زخم خورد بابت مرگ پدر و مادرش و یک مثل هارلی هم از خودکشی پدرش ضربه خورد و آدم باید انتخاب کنه که میشه یه قهرمانی مثل بروس که به بقیه کمک میکنه یا یکی مثل هارلی که بقیه رو آزار میده. اینم موردیه که توی خیلی از آثار اینجور بهش اشاره شده. خب بریم ببینیم تصمیماتمون چطوری بودن. بچه هوام داره تاریک میشه. جالبه دقیقاً بازی اولم که من داشتم تموم میکردم تو پارت آخرش بازم هوا تاریک میشد. اول روشن بود ولی آخر وقتی رو که آخرین پارت بازی هم بود هوا تاریک شد. الان دقیقاً خب ببینیم تصمیماتم چطوری بوده. بگو که میتونه بیاره. خب خانم هارلی کوین look in your eye, the kind that says you're trouble. منو 50% بازیکن‌ها چیکار کردم؟ اونو تسلیم به ایجنسی کردم فکر کنم یا همچین چیزی. حالا بقیه لعنتی. Thunderbolt! I'm the whole goddamn hurricane! بچه ها من فهمیدم این میخواد تک شخصیت ها رو احتمالا نگرش ها و عقایدشون نسبت به کارهایی که ما کردیم رو برام بگه. خب چقدر حال کردم اون جایی که با این خشم و حسارت به والر گفتم از گاتام برو بیرون و اون یارو زیر دستش هم اومد گفت که همه چی اوکیه. هم خود اون و هم والر ترسیدن از صدای من. خب همش هم که ناامیدش کردی. تقصیر والر بوده. اتفاقاتی که افتاد فردم خیلی اشتباه کرد که میگه من از جون سوء استفاده کردم، من این کارو روش کردم. من همیشه سعی کردم که راست باشم و روی پولم آخر پارت 8 واکت که راست شد که جان نمیشد گوردون هم از من ناامید شد ولی آخر سر Gotham's safety is slipping out from under me and I can't stand it. سر کت‌وومن فقط از دست من ناراحت بود گوردون. درسته؟ I weighed my options and what can I say? I don't like to lose. بچه‌ها یعنی واقعا یکی از بزرگترین جندایی که تو کل زندگی گیمریم زدم اون چیزی بود که توی پارت 6 آخر سر اتفاق افتاد و ناخواسته. یادتونه قبلش هم چند دفعه گفتم که امکان نداره سلینا رو تسلیم کنم و بدمش به اونا ولی ناخواسته دادمش به اونا. ببینید خیلی خوشحالش کردم، خیلی دوستم داشت واقعا ولی آخر سر فانی هم نسبتا دید خوبی به هم داشت. حالا با I won't let you down. نه خوبه با تیفانی واقعا خوب عمل کردم، از اشتباهاتم درس گرفتم. They're criminally insane. You're drawn to them, aren't you? اینم که یادتونه شنوایشو از دست داد ولی اگه با بازی لعنتی ریدلر لعنتی پیش نمیرفتم ممکن بود جون دوستاشو از دست بده. همونجا هم گفتم ریدلر داره بازی خودشو قوانین خودشو زیر پا میذاره چون معمولا روش کاریش این بود که اگه یه نفر کاری که میخواد انجام بده آزادش بذاره، کاریش نداشته باشه، بهش صدمه نزنه. ولی در مورد آوستا این قضیه رو نقض کرد، گفته بود که اگه بتمن بازی نکنه همکار آوستا رو میکشم، اگرم بکنه اون صدای وحشتناک رو پخش کرد که آخرش باز شد آوستا کر بشه. If a man hides in plain sight for that long, does he forget who he really is?
یعنی در واقع چی درصد بودن که بتمن تسلیم کردن به جای آلفرد که تصمیم عاقلانه نیست. کار سختی که آدم میخواد پدر خودش رو تسلیم کنه، تازه بره تو نقش بتمن یه جنگ و درگیری و مشکلات دردآور و وحشتناکی رو مثل این چیزایی که ما توی طول واکتوری بتمن دشمن در داشتیم تجربه کنیم. واقعا آسون نیست که آدم پدرش رو از دست بده و در عوض این همه مشکل و سختی و بدبختی و مصیبت به دست بیاره. We're two threads in the same stitch, bound together, even under strain. ببینید بچه‌ها تو تمام موقعیت‌ها من سعی کردم باهاش راه بیام. خوشحال بود از من، اینجام افتخار می‌کرد بهم، ازم ممنون بود، بعدم بهم اعتماد کرد و آخر سر خب به نظر تموم شد. خب اعتماده رو بذار ببینیم. اینجا که یادتونه اول پارت قبلی ویلی رو نجات دادم که در واقع دوست خود جان و اون یارو که مامورای جسی بود و نجات دادم که چه شده دست بین وحشی هم هست. خب اینجا که تصمیم خوبی گرفتیم که تیفانی رو با خودمون همراه کردیم. چقدر خوب اینجام که یادتونه که آخر پارت قبلی من گفتم که بهش گفتم سلینا رو آزاد کن، گفت که باید جوکر رو تحویل بدی و من قبول نکردم. خیلی اونجا سرش فکر کردم واقعا تصمیم سختی، ولی سرش هستم هنوزم تصمیم خوبی گرفتم. حالا دیگه 58% تصمیم گرفتم، همونطور که الان وقتی گفتم پدرمون آلفردو تسلیم کنیم و بریم به درون جنگ و بدبختی و مشکل که برای هدف واقعیمون بجنگیم و بهش برسیم و اگرم نرسیدیم در تلاش برای رسیدن بهش حتی جونمون رو فدا کنیم. حالا این موردی هم که الان دارید می‌بینید یه موردی که احتمالاً در ادامه ویدیوی دیگه از این بازی خواهیم داشت. احتمالاً حالا نمیگم اون ویدیو چیه که سورپرایز بشید، ولی به اینی که الان دارید میبینید، به این 55% به این جوکر پارتیزان ربط داره. ویجیلنت یعنی پارتیزان آزاد میخواد همچین چیزی. خیلی این عکس‌ها رو یادتونه که گرفت؟ یادش بخیر. اولیش که تو خاکسپاری لوشیس بود، دومی هم توی این بار بود که ما این یارو بیلی دوام شد. اینجا هم که رو پشت بود با هم بودیم. اینم که یادش بخیر چقدر خیلی خوب. چند دقیقه دیگه بمونید خداحافظی رو باهاتون بکنم اگه تایم تموم نشده. ای وای ای وای. Visitor for John Doe. یعنی ملاقاتش کی میتونه باشه؟ چی؟ بچه ها واقعا انتظارشون نداشتم. آخه برای چی؟ بچه ها یعنی یه جورایی بازی عملا پایه‌گذاری اینو کرد که اگر فصل سوم بازی ساخته بشه نسخه بعدیش عملا کل بازی درگیری بتمن و جوکر باشه، مثل بازی اول که کلش به نوعی درگیری بتمن و ویکی بود. و ای وای ای وای ای وای ای وای ای وای. کاش اینطوری که شد نمیشد بچه ها. دوستان عزیزم امیدوارم تمام حرفامو با دقت گوش کرده باشید تا اینجا، خصوصا حرفایی که آخر سر روی تیتراژ داشتم براتون میگفتم.
دم تک تکتون گرم که این واکتور رو کنار من تماشا کردید. حالا نمیدونم الان که دارید تماشا میکنید که ولی من چند تا کامنت زیر واکتورهای بازی اول دریافت کردم که به من گفته بودن این بازی رو برو و من به نظراتتون اهمیت میدم. خیلی خوشحالم که این واکتور رو رفتم، با اینکه خب چند دقیقه قبلم گفتم کاش نمیرفتم که اینقدر سختی و ناراحتی سر قضیه‌ام با جان نمیکشیدم، ولی خب همه چی به جای خودش بالاخره. خوشحالم که این واکتور رو ضبط کردم، این بازی دوست داشتنی رو رفتم و چقدر خوشحالترم که شما دوستان میبینید، کانال رو سابسکرایب و لایک میکنید و زنگوله اینا رو میزنید که کانال رو بیشتر و بیشتر و بیشتر با ویدیوهای بهتر پیشرفت بدم و بزرگ کنم، از هر زمینه براتون ویدیو بسازم، حتی فقط زمینه بازی و واکتور و این چیزام نیست. دمتون گرم بچه‌ها. تو واکتورهای دیگه از بازی‌های دیگه و از علل خصوص آثار دیگه تلتیل دوست داشتنی میبینمتون رفقای عزیزم. مراقب خودتون باشید. دم همتون 100,000 باره گرم بچه‌ها و نظرات و پیشنهادات و لایک و سابسکرایب. بای.